سلام دوستای عزیزم، امیدواریم که حالتون مثل همیشه خوب باشه. ما امشب اومدیم به یکی از محله‌های غرب تهران. اینجا بلوار فردوسه. میخوایم با همدیگه تو این ویدیو حس و حال این منطقه تهران رو ببینیم. اگر بخوام دقیقاً الان بهتون بگم، ما الان در این منطقه تهرانیم و میخوایم و بریم و این خیابونی که الان دارم بهتون نشون میدم و با همدیگه ببینیم. امشب پنجشنبه 5 ژانویه است و ساعت هم حدود 8 شبه. کلا تو این منطقه تعداد فسفودی ها و رستوران ها خیلی زیاده و هر شب مردم خیلی زیادی برای غذا خوردن به اینجا میان. یکی از معروف ترین رستوران ها پیتزا میخوش، همین پیتزا فروشی که میبینید که بریم با هم دیگه داخلش رو یه خورده ببینیم. امشب هوای تهران خیلی سرد شده. صبح هم تو خیلی از جای تهران برف اومده و الان دارم هوا رو نگاه میکنم، درجه حرارت 0 درجه سانتیگراده.
بلوار فردوس یه مرکز خرید هست به اسم آیریک سنتر که میتونم بگم نه زیاد مرکز خرید بزرگیه و نه کوچیک. بریم با هم دیگه داخلش رو ببینیم. اینجا فروشگاهی که اگه اشتباه نکنم دارن مواد غذایی خارجی میفروشن. این دفعه بریم چند تا از قیمت مواد غذایی خارجی رو با هم دیگه ببینیم. بله دارم نگاه میکنم، فکر میکنم 90% اجناس اینجا همه وارداتیه. مثلا این شکلات نستل قیمتش 59,000 تومنه که میشه حدود $1.50. یا مثلا این پاستیل برند هاریبو قیمتش 135,000 تومنه که میشه حدود $3.40. این بیسکویت نوتلا قیمتش 315,000 تومنه که میشه حدود $8. ما نمیدونیم که این مواد غذایی که الان داریم بهتون میگیم تو کشورتون چه قیمتی داره. ممنون میشم که مثل همیشه بگین که توی شهرتون یا کشوری که زندگی میکنید تقریبا این مواد غذایی با چه قیمتی میخرید. قیمت این شکلات صبحانه نوتلا 400 گرمی 165,000 تومنه که میشه حدود $4. یا کره بادوم زمینی جیف 225,000 تومنه که میشه حدود $5.60. مرکز خرید آیریک سنتر هر روز از ساعت 10 صبح تا حدود ساعت 11 شب بازه. فکر میکنم حدود 7 ساله که افتتاح شده و حدود 200 واحد تجاری و اداری داره. 5 طبقه پارکینگ داره و فودکورت هم داره که اگه به این منطقه اومدید میتونید بیایید و اون چیزی که میخواین از این مرکز خرید بخرید.
اگر دوست داشته باشید راجع به قیمت خونه و آپارتمان تو این منطقه بهتون بگم. بلوار فردوس تو منطقه 5 تهرانه و میتونم بگم که یکی از مناطق خوب غرب تهران به حساب میاد. فاصله کمی تا میدون صادقیه یا همون میدون آریا شهر رو متروی صادقیه داره و کلا دسترسی خوبی هم به مناطق دیگه تهران داره. قیمت هر متر آپارتمان تو این منطقه با توجه به سن ساختمون و موقعیت مکانیش و امکاناتش تقریبا یه چیزی بین حدود متری 60 میلیون تومان تا 80 میلیون تومان بود که به دلار برای مخاطبای خارجیمون میشه حدود متری 1500 تا 2000 دلار. قیمت‌های اجاره هم خیلی متنوع بود. مثلا من یه آگهی که داشتم میدیدم قیمت یه آپارتمان 70 متری نوساز 400 میلیون تومان پول پیش میخواست با ماهی هم 7 میلیون تومان اجاره که میشه حدود سالانه 10,000 دلار به عنوان سپرده بدین و ماهی هم 180 دلار اجاره ماهانه. اینجا به نظرم یه بازارچه است که بد نیست بریم با هم دیگه ببینیم اینجا رو. اینجا بازارچه‌ایه که فکر کنم سوغاطی‌های شهرها و استان‌های مختلف ایران رو میفروشه. مثلا اینجا گز و سوهان و باسلوق و چیزهای دیگه که میبینید که برای جاهای مختلف ایرانه. همونطور که بهتون گفتم اینجا سوغاطی‌ها و صنایع دستی جاهای مختلف ایران رو داره. این هم که لبو و باقالی داغ که تو این هوای سرد تو زمستون واقعا میچسبه. اینجا هم دارن سوهان درست میکنن، یکی از شیرینی‌های خوشمزه ایرانی. ما قبلا یه ویدیو از طرز تهیه سوهان تو کانال گذاشتیم که اگه ندیدید من لینکش رو تو قسمت دیسکریپشن میذارم که برید و ببینید.
دوستای عزیزم خیلی ممنونیم که این ویدیو رو نگاه کردید. خیلی ممنونیم که مثل همیشه ما حمایت میکنید. نظرتون رو حتما راجع به این ویدیو به ما تو قسمت کامنت ها بگین. امیدواریم که از دیدن این ویدیو هم لذت برده باشین. مثل همیشه براتون آرزوی شادی و موفقیت داریم. مواظب خودتونم باشین. تا ویدیو بعدی، خدا حافظ.